محترم لیدونکو سلام. د انتخاباتي شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي په درغلیو کې تورنو کسانو چې نه دي حاضر شوي او خپل سپیناوی نه ده کړی د هغو په ارتباط باندې به غیابي فیصله کوي. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون 3 میاشتې دمخه د ټاکنو په لړ کې د درغلیو څیړلو لپاره او د هغو کسانو چې په درغلیو کې لاس درلود یوه کمیټه جوړه کړله. دغې کمیټې له کار څخه وروسته کابو 10,000 شاوخوا موقتي کارکوونکي وپېژندل شول چې په تېرو ټاکنو کې په درغلیو کې لاس درلوده. همدارنګه تر 100 زیات دایمي کارکوونکي هم د دوی په لیست کې ول چې دوی هم په درغلیو کې لاس درلوده. څو ورځې دمخه یوه اونۍ دغو کسانو ته وخت ورکړل شوی و چې راشي خپل سپیناوی وکړي او هغه اسناد چې دا ثابتوي چې دوی په درغلیو کې لاس نه درلوده هغه نوموړې کمیټې ته وړاندې کړي. تېره پنجشنبه دا مهلت پای ته ورسېده. اوس د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي د هغو کسانو چې خپل سپیناوی یې نه ده کړی او اسناد یې کمیسیونونو ته نه دي راوړي د هغو په ارتباط باندې به غیابي پرېکړه کیږي. دغه یوه اونۍ په کافي اندازه وخت و او که له دې وروسته هم دی د خپل سپیناوي اسناد دغه کمیسیون ته راوړي نو د منلو وړ نه دي او د دغه اونۍ تر پایه پورې به دی د خپلو پرېکړو راپور چمتو کوي او مطبوعات سره به شریکوي. پوښتنه دا ده چې څومره کسانو سپیناوی نه ده کړی، د څومره کسانو په هکله باندې به غیابي پرېکړه کیږي، دغه پرېکړه به څه ډول وي او که دا پرېکړه هغو کسانو ته چې د دې په ارتباط باندې پرېکړه کیږي هغوی ته د منلو وړ نه وي نو بیا په دې صورت کې تورن کسان کومه بله لار هم لري او که نه په ننني بحث کې پر همدې مسایلو باندې خبرې کوو. په بحث کې راسره ښاغلی محمد نظري د ټاکنیزو د شکایتونو خپلواک کمیسیون د اطلاعات و عامه پوهاوی رئیس راسره بحث کې ملمت. بسیار خوش آمدید نظری صاحب. تشکر. چگونه است کارهای کمیته تا به حال چگونه پیش میره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و همکاران عزیز شما و همچنین مردم شریف افغانستان. در رابطه با کار کمیته حقیقتیاب خدمت شما ما عرض کردیم که کار کمیته ختم شده و اسناد و مدارکی را که این کمیته به دست آورده بود این را به اعضای محترم کمیسیون، هیئت رهبری کمیسیون تسلیم کردن و هیئت رهبری کمیسیون هم وقت تعیین کردن برای کسایی که در لیست سیاه قرار گرفته بودن برای از همون 10,000 نفر تا روز پنجشنبه گذشته که اینها میتونن اسناد و دفاعیه خود را به دفاتر ولایتی و یا دفتر مرکزی کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی تسلیم کنند. کار بر روی اسنادی که تسلیم شده جریان داره و انشالله ان قریب فیصله کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی در این مورد به اطلاع عموم مردم شریف افغانستان خواهد رسید. تا فیصله نشده، ممکن فیصله در جریان هم هفته صورت بگیره؟ نه خیر، هنوز فیصله نشده. کار روی اسنادی که از ولایت ها به کابل موصلت شده جریان داره. متاسفانه یک تعداد خیلی کمی از کسایی که نامشان در بلک لیست شامل شده بود و هم کارمندای موقت انتخاباتی بود که تعداد از اینا را ما خدمت شما عرض کردیم که بیش از 10,000 نفر بود. اما فقط 140 نفر بر اساس راپورهایی که از دفاتر ولایتی کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی به دفتر مرکزی رسیده، تنها 140 نفر از این 10,000 نفر به دفاتر ولایتی مراجعه کردند و اسناد و دفاعی خود را تسلیم کردند و یک تعداد زیادی از کسایی که در بلک لیست شامل شده بودن اینها برای دفاع از 10,140 نفر 140 نفر مراجعه کردن به دفاتر ولایتی، دیگرایشون مراجعه نکردن؟ نه خیر، فقط 140 نفر اسناد و دفاعی خود را تسلیم کردن و همونطور که شما هم میبخشین اشاره کردین کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی برای کسانی که حاضر نشدن که از خود دفاع کنن فیصله غیابی خواهد کرد. و افرادی که دائمی بودن بیشتر از 20 نفر اینا هم کسایی هستن که مراجعه نکرده به کمیسیون؟ نه خیر، 24 نفری که جزء کارمندای دائمی کمیسیون های انتخاباتی بودن اینها کلن به دفتر مرکزی مراجعه کردن و مدارک و اسنادی که داشتن برای دفاع از خود
تسلیم کردن و در او جلسات که از طریق رسانه ها هم به اطلاع مردم عزیز افغانستان رسید، اینها حضور پیدا کردن و از خود دفاع کردن. روی اسنادی که اینها هم از خود به عنوان دفاعیه، همه‌شان هم 24 بله هم 24 نفر همه‌شان آمده بودن و اینها هم اسنادی را که تسلیم کردن اعضای کمیسیون شکایت انتخاباتی روی از کار میکنن و انشالله به زودی نتایج اعظمی فیصله های خود را در این مورد هم اعلام خواهد کرد. حالا معلوم نیست که چقدر افراد برات خواهد یافت. هنوز زود است، کار جریان داره، باید دیده شود که چه تعداد از اونها اسنادی که ارائه کردن این اسناد میتونه که کمک بکنه که از اونها به اصطلاح براءت حاصل کنه. به تو معلوم میشه اسناد را که ارائه شده دلالت بری میکنه که اینا دست نداشتن در تقلبات؟ احتمالاً یک تعداد از اسنادی که اونها ارائه کردن نشان میده که شاید اونها دست نداشته باشن، ولی هنوز هم ما باز هم تاکید میکنم که هنوز هم کار بر روی اسناد جریان داره. در این روزا جلسات دوام داره و انشالله نتایج از این به زودی اعلام خواهد شد. در مورد امی 10,000 نفر گفتین چند صد نفرش مراجعه کرده و متبقی کارمندان دائمی که بودن همهشان مراجعه کرده. چی تو فعلا از اسناد معلوم میشه که بسیاری از اینا ممکن برات پیدا خواهد بکنن؟ در مورد کسایی که کارمند موقت بودن، اینها بیش از 10,000 نفر بودن و اسنادی هم که اینا ارائه کردن تازه به کابل رسیده و کار روی از شروع شده. حالا من دقیق گفتن نمیتونم که چه تعداد از اینا تبرئه خواهد شد. باید اسناد ببینن و بر اساس از اون اسناد و شواهدی که آنها ارائه کردن تصمیم خواهد گرفت. درست. در امی 100 چند نفر که اسناد خود ارائه کردن، اگر برای کسی ممکن شما اگر فیصله غیابی میکنین برای کسی قابل قبول نباشه، باز اونا دوباره اعتراض کرده میتونن یا به نحو استئناف طلبی هم کرده میتونن؟ بر اساس قانون فیصله کمیسیون مرکزی شکایت انتخاباتی فیصله نهایی است و اما اگر اینها در قسمت از که اسنادی که در ولایت ها تسلیم کرده باشن اگر گپی داشته باشن که این اسناد مکمل به دست دفتر مرکزی نرسیده یا این اسناد احتمال داره که مثلا یک تعداد از این اسناد بازم اسناد دیگری را به دنبال داشته باشه، میتونن که به دفتر مرکزی مراجعه بکنن و اسناد خود ارائه بکنن. فیصله نهایی چگونه خواهد بود؟ صرف اکتفا میشه به مو بلک لیست؟ در مورد افراد کارمندای موقت صرف در بلک لیست شامل میشن. اینها دیگه حق ایره ندارن که به عنوان کارمند انتخاباتی در هیچ یک از دو کمیسیون انتخابات، یعنی در پروسه های انتخابات آتی، اینها وظیفه اجرا بکنن. اما در مورد کارمندای دائمی امکان داره بر اساس از همون اسناد شواهدی که وجود داره فیصله های دیگری هم صادر شود. علاوه بر از اینکه عزل شوند، امکان داره مواردی مانند معرفی به ارگانهای عدلی و قضایی هم شامل باشه. چقدر سنگین بوده و مسائل را که کمیته دریافت کرده، اسناد که با کمیته است؟ بدون شک کمیته یک روند را پیموده که 3 ماه بوده، طبعا اسناد هم در دست داره. معلوم میشه که چند تن از این افراد اشخاصی که 20 چند نفر هستن و کارمندای دائمی هستن به سارنولی معرفی خواهد شد؟ هنوز هم زود است که ما در این مورد خدمت شما عرض کنیم که چه تعداد. ما بر اساس از همون اسنادی که اینها ارائه کرده کمیشنر صاحبا روی از او بحث میکنن و تصمیم میگیرن. هنوز مشخص نیست. اما دریافت‌های کمیته چقدر جدی بودن؟ دریافت‌های کمیته تنها ما خدمت شما عرض کردیم که کسایی که در زمینه تقلب و تخلفات انتخاباتی دست داشته در کاتگوری‌های مختلف اینها شامل هستند. در دفعه قبل هم که من حضور شما رسیده بودم عرض کردم که مثلا تیم‌های انتخاباتی هم شامل بوده، مقامات محلی هم شامل بوده، نیروهای امنیتی هم در تخطیات دست داشته، کارمندان انتخاباتی یک بخشی از همین کسانی بوده که در تخطی‌ها و تقلبات انتخاباتی دست داشته. یعنی چگونه دست داشتن؟ چقدر جدی بوده اون دست داشتن از اینا؟
جدی بودنش خب اینها به حدی چیز نبوده که پروسه را متضرر بسازه، مثلا به حدی جدی باشه که خود انتخابات زیر سوال ببره. ولی به یک نوع این مسئله خب کمیسیون شکایتی را کور هم کرده، جایی که تقلب صورت گرفته بود و به یک نوع مشکل رفع کرده. حالا سابقه جرمیشان چقدر جدی بود؟ سابقه جرمیش هم بستگی داره به این اسنادی که اینها ارائه کنن و از خود دفاع کنن. در صورتی که نتونن قناعت کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی را حاصل کنن، اینها حتما بر طبق قانون به همون مجازاتی که در قانون در نظر گرفته شده برای از اینها حتما اعمال خواهد شد. اسنادی را که شما دارین و در دست دارین عملا کی اثبات میکنه که در جرم چند نفری که دائمی هستن دست داشتن، اینا رو یک بار دیگه تکرار میکنم، چقدر سابقه جرمی داشته و چقدر جدی بودن؟ این فراموش نکنیم که فعلا کسایی که آمدن و درباره از وا اسناد وجود داشته اینها متهم هستند، هنوز هم مجرم نیستند. اینها بر اساس قانون خب همون صلاحیت دارن که از خود دفاع بکنن و در این قسمت هم من تاکید میکنم بازم که زود است که ما بخوایم در این مورد به یک فیصله به اصطلاح از طرف کمیسیون شکایت انتخاباتی شخصا من اشاره بکنم که مثلا در این قسمت اینی قدر کسا حتما عزل میشن یا به نهادهای عدلی و قضایی معرفی میشن. اجازه بدین که همین فیصله ها همین روند ادامه پیدا بکنه، فیصله ها صادر شد، او وقت باز از طریق رسانه ها به اطلاع هموطنان عزیز خواهد رسید. درست. کسای دیگه که بیرون از کمیسیون انتخابات بودن و در تقلبات دست داشتن، اونا هم پیگیری میشه قضایی از اونا؟ 100%. این کمیته خو همه مواردی را که شامل تخطی و تخلفات انتخاباتی در روز انتخابات میشد اینها را بررسی کرده و کاتگوری های زیادی را ما خدمت شما عرض کردیم که وجود داره که شامل اعظمی تخلفات چند کاتگوری که خود افراد امنیتی هستن یا هم کسانی که عملا در ولایت وظیفه داشتن و دومش هم کارمندای کمیسیون بودن و دومش هم مردمایی که در کمپاین دیگر کی هستن؟ تیم های انتخاباتی که همراه کاندیدای محترم ریاست جمهوری چه در دور اول چه در دور دوم کار میکردن، اینها هم یک سری اسنادی وجود داره که در برخی از تخطی ها و تخلفات دست داشتن. کاندیدای شورای ولایتی در این قسمت اسنادی وجود داره که به نفع خود یا به حمایت از یک کاندید ریاست جمهوری وارد عمل شده و دست به تخطی و تخلف زده. نیروهای امنیتی شامل پلیس، نیروهای اردوی ملی و همچنین امنیت ملی در این قسمت در بعضی از مراکز دست به تخطی و تقلبات انتخاباتی زده. مقامات محلی شامل والی صاحبا، ولسوال صاحبا و همچنین قماندانای امنیه در این قسمت در بعضی از ولایت اسناد وجود داره که شامل دمی تخطی ها هستند. همچنین خدمت شما عرض کنیم که بعضی از زورمندان محلی که اونها خودشان در این پروسه شاید کاندید نبودن ولی از کاندید مشخص حمایت کردن، به نفع کاندید مشخص کار کردن، در تخطی ها دست داشتن و همچنین یک تعداد از کارمندای انتخاباتی هم بوده که کمیال شما بررسی میکنین. کاتگوری های دیگه متعاقبا بررسی میشه؟ کاتگوری های دیگه در اون مورد کار شده، کمیته او را اسناد و شواهدی که وجود داره به کمیسیون ارائه کردن و در اون قسمت انشالله یک راپور مفصل که بیش از 500 صفحه است ایره به زودی ما بعد از امی فیصله که در قبال از امی 10,000 نفر و همچنین 24 نفری که کارمندای دائمی هسته در اون قسمت ما انشالله او را به نشر میسپاریم و به زودی ایره امی کاتگوری های دیگه که هستن اینا مثل امی پروسه تعقیب میشن، خواسته میشن و دفاعشان گوش می؟ نه خیر، اینها به این صورت نیست که از اونها هم خواسته شود. بر اساس همون اسناد و شکایاتی که در او زمینه وجود داره در او قسمت تصمیم گرفته میشه.
و بعدا اجراتشان باز مربوط حکومت میشه که چگونه اجرات در صورتی که نیاز باشه حتما او قسمتی که مربوط به حکومت شود حتما به حکومت اجرا میشه. امی افراد اشخاص را که شما کاتگوری بندی کردین و نام گرفتین پس یک هشدار است بر از اینا هم؟ بله اصل هدف از این کمیته همی است که ایره به مردم عزیز افغانستان اطمینان بده که دیگه هیچ نوع تخلف و تقلبی که در راستای انتخابات صورت بگیره و کسایی که دخیل باشه اینها مسئول نخواهند بود و حتما به او رسیدگی خواهد شد. خود هزینه کمیته هم با فرض امی تشکیل شده که دیگه کسایی که دست به تخلف و تقلب انتخاباتی میزنن اینها حتما بدانن که از نظر به اصطلاح قانون اینها رسیدگی میشه، تحت تعقیب قرار میگیره و دیگه او مسئولیتی که فکرش میکردن که شاید مثل انتخابات های دیگه اینها بتانن خود انتخابات گذشت و دیگه ما برات حاصل کردیم برات حاصل کنن دیگه او دیگه یک خیالی بیش نخواهد بود. و حالا اگر مثلا والی و کاندید شورای ولایتی که عملا ممکن کامیاب شده باشه و نیروهای امنیتی و دیگر کاتگوری که شما یاد کردین اگر احیانا در این لیست نامشان شامل باشد، در قبال از اونا چی خواهد صورت گرفت اگر مردم بپرسن؟ در قبال کسایی که کارمندای حکومتی است، فرض کو کسایی که نیروهای امنیتی باشه، ما از طریق وزارت امور داخله با توجه به عمو تخلفی که صورت گرفته او کارمندا رو معرفی میکنیم و از اونا حتما خواسته خواهد شد که اینها را از وظایف و صلاحیتایی که داره حتما بر اساس از عمو به اصطلاح میزان تخلفاتی که صورت گرفته منفک بکنه یا اخطار بده یا توصیه بکنه، او چیزی که در قانون آمده. بله. اگر والی باشه و کاندید ولایت شورا باشه، کسی در صورتی که والی باشه یا ولسوال باشه، خو از طریق ارگان‌های محلی حتما به اونها مکتوب ارسال خواهد شد تا اونها هم در جریان باشن که چنین تخلفی در فلان ساحه مربوط به چه کسی بوده و صورت گرفته. حتما در او قسمت هم کمیسیون شکایت انتخاباتی بر اساس قانون اقدام خواهد کرد. امی گزارش را که شما نشر میکنین 500 صفحه است، نامای امی ولی صاحبا و کسان افرادی که در تقلب دست داشتن افشا میشه دیگه. بله، در این گزارش آمده و انشالله این گزارش که نشر بشه برای مردم مشخص خواهد شد که چه کسانی پروسه انتخابات به بیراهه بردن و در تخلفات انتخاباتی دست داشتن. درست، تعقیبش چقدر مهم است نظری صاحب؟ حالا شما فیصله میکنین، اونا را شناسایی میکنین، یک راپور تهیه میکنین، دیگر میمانه به ارگان‌های مربوطه، وزارت داخله، وزارت دفاع، ریاست امنیت ملی، ارگان‌های محلی و دیگر چقدر باید تعقیب شود واقعا؟ از نظر ما کسی که در قسمت پروسه انتخابات کار کرده و زحمات خود کشیده حتما تعقیب از این میتونه که نتایج مثبتی را به دنبال داشته باشه. حداقل امی فرهنگ معافیت از مجازات دیگه از این در ساحه انتخابات ما میتونیم بگیم که دیگه میتونه از تقریبا به چیزی شبه که دیگه کسی فکر نکنه که اگر تخلف در پروسه انتخابات صورت گرفت دیگه اینها چشم پوشی میکنن. و همچنین اعتماد و اعتبار خود مردم نسبت به پروسه انتخابات حتما میتونه که تقویت کنه و در این قسمت تلاش خود کمیسیون شکایت انتخاباتی هم همین است که مردم خودشان مطمئن شوند که از رأیشان، از هر رأی مردم کمیسیون شکایت انتخاباتی بر اساس از امو صلاحیت هایی که در قانون آمده و داره حتما حمایت میکنه و ایره به مردم اطمینان میده که پروسه انتخابات صحیح و شفاف امی کمیسیون شکایت انتخاباتی به مواردی که مربوط به این کمیسیون میشه بررسی میکنه. درست. قبلا هم سوال پرسیده بودم در دفعه قبلی که ما شما بحث داشتیم سر از این مسئله، شما گفتین که زمانی را ثابت خواهد کرد که چقدر فشار سیاسی واقعا در این موارد وجود داره. در طول یک هفته که بررسی صورت می گرفت و امی افراد اشخاص که می آمد، بخصوص امی 20 چند نفره که کارمندای دائمی کمیسیون هستن، دفعه قبل ما این پرسش مطرح کرده بودم، گفتم که حالا اگر دو کاندید هستن به یک نوع حکومت جور کردن و حالا هر دو کاندیدشان در حکومت است، اگر وکیل شورای ولایتی یا ولی صاحب یا هم کارمند دائمی کمیسیون تقلب کرده، طبعا به نفع یکی از اینا کردن. فشار سیاسی وجود داشت نمی چند روز؟
تا حال خوشبختانه ما کارهای از این کمیته را پیش میبریم. شاهد هیچ نوع فشاری از طرف هیچ یک از به اصطلاح مقامات نبودیم و نه مداخله هم در این قسمت وجود نداشته. کمیسیون با همون استقلالیتی که داشته و با توجه به همون صلاحیت هایی که داره کار خود پیش میبره و الحمدلله و خدا رو شکر تا فعلا ما شاهد چنین چیزی نبودیم که برخی از مقامات یا او چیزی که منظور شماست در کار کمیته اخلال ایجاد. یعنی پس معلوم میشه که حکومت متحد است در رابطه به اصلاحات. در این قسمت خب تا بالا گفتم که کدام فشاری از طرف هیچ یک از مقامات حکومتی بر روی کمیسیون شکایت انتخاباتی نبود. از این معلوم میشه که متحد است. به هر حالش در این روزا زمزمه از اصلاحات نظام انتخاباتی میشه و گفته میشه که نظام انتخاباتی باید اصلاح بشه. حتی حذف کمیسیون ها یگان وقت گفته میشه که باید کمیسیون شکایت انتخاباتی از بین بره. کمیشنر و رهبری کمیسیون انتخابات مستقل افغانستان باید از بین بره. فکر میکنین که رای را که اینا تعقیب میکنن درست است برای اصلاحات کمک میکنن و یا رای عملی را که شما عملا تعقیب کردین؟ خدمت شما عرض کنم که کمیسیون شکایت انتخاباتی با تغییر در کمیسیون های شکایت انتخاباتی و تعدیل به اصطلاح صلاحیت هایش گپ خاصی نداره و از حمایت میکنه. بر اساس قانون خب ما سعی میکنیم که بیشتر روی همین انتخاباتی که در پیش رو داریم طوری سیستم انتخاباتی پیش به اصطلاح تغییر ایجاد شود که بتونه شفافیت انتخابات تضمین بکنه و انشاءالله بتونیم که انتخابات به نحو احسن و شایسته‌اش به پیش ببریم. در قسمت تغییر و تبدیلایی که میشه قانون صراحت داره و در این قسمت هر چی که در قانون آمده کمیشنر صاحبای کمیسیون شکایت انتخاباتی برای 6 سال انتخاب شدن بر اساس قانون و در قانون دیگه وجود ممکن نداره. نیست در قانون وجود بر اساس نداره قانون خب وجود نداره. درست. اما کمیته ساخته میشه، گفته میشه که کمیته که اصلاحات برمیان ببره همه چیز بررسی بکنن، همچین کمیته را ساخته میشه. بله ما هم امور تا حدودی خبر داریم. کمیسیون اصلاحات انتخاباتی زمزمه‌ای شنیده میشه که ایجاد میشه. ما دفعه قبل هم خدمت شما عرض کردم که در سیستم انتخابات مشکلات وجود داره. این کمیسیون ما فکر میکنم اگر بیشتر سر سیستم انتخابات و نظام انتخاباتی کار کنه و با توجه به تجربیاتی که هر دو کمیسیون انتخاباتی در این زمینه داره اونها را در نظر بگیره، لحاظ کنه و روی از او کار شود، من فکر میکنم خیلی بیشتر به انتخابات های آینده کمک میکنه. درست. حالا و هیچ وقت من فکر نکنم که با تغییر یک شخص یا دو شخص یا با تغییر فرض کنید یک تعداد از افراد بتونه شفافیت ایجاد بکنه. سیستم انتخاباتی مشکل داره. واقعا مشکل در سیستم بوده و یا هم در افراد اشخاص؟ با توجه به تجربه‌ای که ما داریم و کارهایی که در کمیته صورت گرفته واقعا نشان میده که خود سیستم انتخاباتی و نظام انتخاباتی دچار مشکلات خاص خود کوتاه‌تر بفرمایید. همین بررسی که می کمیته انجام داده چقدر خواهد تانست که به خاطر اصلاح نظام انتخاباتی کارا باشه؟ ایره من فکر میکنم که اگر واقعا کار از این کمیته جدی گرفته شود با توجه به اینکه خودم هم جزء از این کمیته بودم، فکر میکنم که این کمیته کار خود انجام داده و در صورتی که کار از این کمیته روش فوکس شود حتما نتیجه میده و انشالله در انتخابات بعدی ما شاهد جنجالای کمتری خواهیم. بسیار تشکر نظری صاحب که در بحث ما بودید. بسیار تشکر. گران دوستان رو تاسو نه هم مننه. تر بیا مال عمل